فرهنگ غنی و والای نوروز در تمدن بشریت از رمزهای گوناگون عبارت است و مردمان حوزه نوروزی این جشن مقدس را با خصوصیت‌های خاص خود جشن می‌گیرند. در قطار دیگر محله‌های شهر خاروق ساکنان محله شیرین‌شاه شاه تیمور نیز با برگزاری یک برنامه مکمل ایدی نوروز خجسته‌پی را تجلیل نمودند. چون عنعنه ساکنان شهر از روی آیین پاکیزگی در این روز نخست به آماده نمودن جاروب که بلاگردان نام دارد شروع می کنند. سپس صاحب خانه این دو جاروب را گرفته به خانه می درآید و به خاطر تازگی و پاکی و برطرف نمودن چنگ و غبار به تازه کنی خانه آغاز می کند. در این روز ساکنان محله شیرین‌شاه شاه تیمور از دو طرف کوچه برای تجلیل عید اجدادی نوروز عالم افروز با دف و دایره به بزمگاه رهسپار می شوند. یکی از سنت‌های قدیمی ساکنان کوهستان بادخشان که در وقت به شفهر برآوردن عروس آماده می‌سازند این حلوا می‌باشد. در روز نخستین فصل بهار نیز کلانسالان محل تصمیم گرفتند که با امید شیرینی زندگی در سال نوین در نزد خانه عرفی بدخشانی حلوا را آماده سازند.
برای تیار نمودن حلوا زحمت و قوه کاری زنان زیاد صرف می شود و از روی روایت کلانسالان حلوایی که از همه پیشتر رنگ سفید را می گیرد آن در فرهنگ نوروز رمز پاکی و آزادگی و صفا و آسودگی محسوب می شود. از این جاست که زنان کوشش می نمایند در سفید کنی حلوا اولین شده حالی برایند. در قطار جوانان و زنان و کلانسالان محل با این جشنگاه همچنین کودکان نیز همراه می شوند. کودکان کوشش نمودند که تمام نازوکه های بازی های نوروزی را اجرا نمایند و آن بازی هایی که صدها سال باز از بین رفتند زینف آنها را احیا سازند. جشن‌های آریایی است. این جشن در ماه اول بهار که فروردین نام دارد فرا می رسد. در نوروز شب و روز برابر می شود. نوروز یگانه جشنی است که در طول تاریخ دور و دراز اهمیت خود را گم نکرده استوار مانده است. بر غنچه گل نسیم نوروز خوش است، در سان چمن روز دلافروز خوش است. باشندگان محله شیرینشاه شاه تیمور شهر خاروق با محصولات دستی و طعام‌های ملی خود وارد خاندان گردیده یکدیگر را با عید نوروز تبریک و تهنیت نمودند. شاکون بهار مبارک. از یک طرف خاندان نمایش طعام‌های ملی و زمانوی دایر شد که در آن قدیمترین خوراک‌های ملی نوروزی گرد آورده شدند. از میان ساکنان محل مادران پیدا گردیدند که محصولات دستی از موینه گوسفند تیار شده را پیشکش نمودند. همه این محصولات دسترنج بانوان این محل بوده در آفریدن آن از زنان قابلیت زیاد تقاضا کرده می شود.
به خاطر گذراندن این سال نو با خوشی و خرسندی پس از نمایش برنامه ادبی هوسکاران محل دایر شد که آن سرشار از سرودهای نوروزی و زنده شوی طبیعت بود.